شعر از شاعر نظری حصاری در وصف شعر مردی. شعرانی پنج شعر. مردان پنج شعر سرافراز و سرکشند، وقتی ستیز خویش چو طغیان آتشند. از نسل آرشند و چو آرش کمان کشند، در عرصه نبرد چو گیو و سیاوشند. بگریز ای عدو ز دلیران پنج شیر، اندیشه کن ز پنجه شیران پنج شیر. وقت ز تندتازی یک توده بربری، رو بر گریز کرد حقیرانه لشکری. بشکست مهره کمر شأن کشوری، دیگر نماند امید به فردای بهتری. جستند همچو شیر دلیران پنج شیر، از خشم می تپد دل شیران پنج شیر. آن توده وحش که اهل ضیا کشند، نام خدا گرفته و خلق خدا کشند. بشکستند آینه را تا صفا کشند، ببریدند گردن نی تا نوا کشند. اما نه در حریم دلیران پنج شیر، ناید شغال به بیشه شیران پنج شیر. همواره در محاربه با دشمن وطن، کوهسار پنج شیر بود جوشن وطن. ای احمد ای مبارز رویین تن وطن، روح است روحیت در تن وطن. خیز و نمای ره به دلیران پنج شیر، انگیزه ده به حمله شیران پنج شیر. ناید عدو به این دره از بیم مردمش، ای جان ما تصدق و تقدیم مردمش. کوشد عدو اگر پی تسلیم مردمش، غافل بود ز عادت و ترسیم مردمش. تسلیم نیست رسم دلیران پنج شیر، این لاشه نیست در خور شیران پنج شیر. ای ملتی که گستره آریان ز توست، آن ملک پاره پاره ساسانیان ز توست. هر تیکه خاک دولت سامانیان ز توست، بنمایه تبار خراسانیان ز توست.